من چرا باید با جایی بیام؟ آی سمین، تلاش نکن با من بازی کنی ها. نکنه فراموش کردی دیشب قرارمون رو گذاشتیم. قرار بود توی رستوران بریم با هم دیگه شام بخوریم. کدوم رستوران؟ کدوم قرار؟ سعی نکن خودتو به اون را بزنی دختره. خیلی دیر کردی داداش. ما همه چی آماده کردیم، میزم حاضره. زودتر از اینا منتظرتون بودیم. سلام علیکم زن داداش، خیلی خوش اومدین. زن داداش. سلیقه این داداشت چطوره؟ خیلی ازتون تعریف میکنه، خیلی هم خوشگلی. این شما رو خیلی دوست داره. چی؟ تو چی برای این تعریف کردی؟ همین که من و تو با هم دیگه کنار اومدیم دیگه.